دل خود گرم کنیم و چه زیباست کنار یاران. مجموعی از اشعار محمد سلمانی. درگیر تو بودم که نمازم به قضا رفت، در من غزلی درد کشید و سر زا رفت. سجاده گشودم که بخوانم غزلم را، سمتی که تویی عقربه قبله نما رفت. در بین غزل نام تو را داد زدم داد، آنگونه که تا آن سر این کوچه صدا رفت. بیرون زدم از خانه یکی پشت سرم گفت، این وقت شب این شاعر دیوانه کجا رفت. من بودم و زاهد به دوراهی که رسیدیم، من سمت شما آمدم او سمت خدا رفت. با شانه شبی راهی زلفت شدم، اما من گم شدم و شانه پی کشف طلا رفت. در محفل شعر آمدم و رفتم و گفتند، ناخوانده چرا آمد و ناخوانده چرا رفت. میخواست بکوشد به فراموشیت این شعر، سوزاندمش آنگونه که دودش به هوا رفت. کاش میشد بنویسم بزنم بر در باغ، که من از این همه دیوار بدم می آید. دوست دارم به ملاقات سپیدار روم، ولی از مرد تبردار بدم می آید. ای صبا بگذر و از من به تبردار بگو، که از این کار تو بسیار بدم می آید. شب در طلسم پنجره وا مانده بود و من، بغضی میان حنجره جا مانده بود و من. در خانه‌ای که آینه حسی سگانه داشت، ابلیس مانده بود و خدا مانده بود و من. هم آب توبه بود در آنجا و هم شراب، اخلاص در کنار ریا مانده بود و من. میرفت دل به وسوسه اما هنوز هم، یک پرده از حریر حیا مانده بود و من. ابلیس با خدا به تفاهم نمی رسید، کابوس ها و دغدغه ها مانده بود و من. وقتی که پلک پنجره یک باره بسته شد، انبوه گیسوان رها مانده بود و من. فردا که آن برهنه معصوم رفته بود، ابلیس با 1000 چرا مانده بود و من.